حسین آریان، کارشناس مسائل نظامی از نیوکاسل با ما همراه شده. آقای آریان، در این شرایط نیروهای اوکراینی خیلی چشم امیدشون به سلاح‌هایی که در راه بخشش رسیده و بخشش هم داره میرسه. کشورهای متحد دارن اعلام میکنن که سلاح‌های بیشتری رو میخوان اختصاص بدن. به ویژه سلاح‌های آمریکایی جدید چه ویژگی‌هایی داره؟ چه کمکی میتونه به اوکراین بکنه؟ خب سلاح‌های جدیدی رو که آمریکا فرستاده در این بسته 800 میلیون دلاری که تا به حال 3.5 میلیارد دلار کمک کرده میتونه بسیار مؤثر باشه، از توپ‌های هوویتسر گرفته و حتی میدونیم که دو تا سلاح بسیار جدید به اوکراین داده که یکیش که در واقع یک پهپادی هست به نام به حساب فینیکس گوست که تا به حال خود آمریکا از این پهپاد استفاده نکرده. این در واقع جزء جنگ افزارهای به حساب پرسه زنه، یعنی به این معنا که بالای هدف پرسه میزنه و بعد خودشو میکوبه به هدف، به عبارت دیگر پهباد کامیکازیه. سلاح دیگری رو که در اختیار اوکراین گذاشته قایق‌های رباته، یعنی قایق‌های مسلح بدون سرنشین. این نوع قایق‌ها برای دفاع ساحلی، برای گشت، برای شناسایی، برای جلوگیری از مینگذاری و حتی مینروبی و بالاخره حمله به ناوهای روسی و شناورهای روسی میشه ازش استفاده کرد. دقیقاً به ما نگفتند که این چه نوع قایقی است، ولی حد زده میشه که از نوع منتاس T-12 باشه. قایق‌های بسیار سبک، به طول حدود 4 متر و به وزن حدود 100 کیلوگرم و بیش از 60 کیلوگرم میتونه مواد منفجره با خودش حمل بکنه. اینها سلاح‌های جدیدی است که در واقع به اوکراین داده شده. آقای آریان، یک مسئله دیگه هم که هست این که حالا خب به هر حال ارتش روسیه یکی از بزرگترین ارتش‌های جهانه، چقدر توان نظامی اوکراین با این سلاح‌های جدید میتونه برابری بکنه و منجر به پیروزی اوکراین بشه؟ خب اوکراینی ها فکر میکنند که در واقع انگیزشون اینه که در ابتدا جلوی، یعنی مهار بکنند پیشروی روس‌ها رو و در نهایت اینها رو برگردونند به همون موضع قبلی خودشون، یعنی قبل از 24 فوریه که جنگ آغاز شد. ولی باید دید که تا چه حد میتونن واقعا مقاومت بکنن. روسیه به رغم کاستی‌ها و به رغم مشکلاتی را که در ابتدای کار داشته و از شمال و شمال شرق عقب نشینی کرده، کماکان نیروی فوق‌العاده‌ای داره و تمام هم خودشو گذاشته برای حمله از طرف شرق. و میدونیم که جانشین فرمانده منطقه نظامی مرکزی روسیه جنرال در واقع مینکایف، رستم مینکایف گفته که حتی روسیه پیش بینی میکنه که به طرف مولداوا و به طرف در واقع ترانسدنستریه بره. ترانسدنستریه یه بخش کوچکی از مولداوا است که 1990 اعلام استقلال کرد، حدود 500 هزار نفر جمعیت داره و میخواد بپیونده به روسیه. سپاسگزارم از شما حسین آریان، کارشناس مسائل نظامی از نیوکاسل با ما همراه بودید.